من آمدم دیهم من برگشتم خدا را صد شکر که باز به خانه خودم رسیدم. مادر برفین دخترم. مادر جان مادر خدیجه دخترم. مادر برات پسرم شما رو خیلی پزمان شدیم. من هم تو را پزمان شدم، همه اتون را پزمان شدم. در آخر همه یک جا شدیم مادر جان. ولی یک جا شدیم دخترم. خدا را شکر. شکر صد شکر. خدا خواهد یک جا می شویم. آقای زلال ممکن است؟ شما سلامتیتون چه؟ دستخوان را بیار. شما خسته شدید اپای زلال. تشکر. خدا از شما راضی باشد. اون چیز خورید؟ چرا زحمت کشیدید؟ لازم نبود. خیلی زحمت. این خیلی نگوید خدا راضی باشد. بخیر است؟ یگان واقعه شده است؟ شکر که شما رو میبینیم. هیچ چیز نشده است اپای زلال. خدا از اون جای ها پناه دهد و خدا خیلی زیاد شده. خدا از حکومتدارانمان راضی باشد. شما را رها کردم. صد شکر که به خانه هم به دستم برگشتم. چی شد؟ دستم را زخمی کردم، اما چیزی مهمی نیست. من یک رفته به دکتر نشان دهم. ما شما را میبریم. اول خوراکتان را خورید. تشکر. خورید گیرید. مرحمت. تشکر. داماد خدیجه را بردند؟ بله او را بردند. دیگر علاج نداشتیم پسرم. رفتنش خوب شد. به مدام گذاشتند. اپای خدیجه حیف شد. و دختر زلال کاری موشی بلا با پسش. دختر زلال گفته او را دشمن میحسابید، اما با زینب چیزی نشود گفته اپای خدیجه با خواست خودش رفت. به خدا راست میگویی پسرم. مگر به جز رفتن دیگر چاره داشت؟ خودش تنها چی کار میکرد؟ راست میگوید امک رفیع. من نباید خدیجه را به آنها میدادم. من باید با پسرم نرو.
دکتر به سرت بلا نخر، کارت نباشد. آقای دکتر، مادرم کمی تاب شدن، اومدم دیدید. میلش رفتیم. خدایا توبه، این رو بینید، دختر زلال به سرمان بلا شد. بره باتخانه. راگا باتخانه نه، باتخانه بره. پسرا بله گذار. قربانتون شوم امک، به من رحم کنید. عزیز به من روزی خوش نداده بود، اکنون شما هم به من جبر نکنید. التماس به من رحم کنید. مونید به خونه مونده و ملکی جا میکنم. گوش کن دخترم، من برای فایده خودم میام. از این پس جبر و ظلم تمام میشه. خوشبخت میشوی. تو را سایبی میکنم. خودت را به دست گیر. او را به کمی استراحت کنم. التجا میکنم با من رحم کنید. التجا میکنم. بیا دخترم. خاله جان، فقط شما منو فهمیده میتونید. التماس گوید مرا رها کنند. دخترم، مگر آنها ما رو گوش میکنند؟ با قربانتون شما خاله جان، التماس به من کمک. خاله جان درو محکم نکنید. خاله جان، خاله جان. سینون می آید. سینون اینجا نابادار است. همه از پس کار شود. کنین از پس کارتان شوید. روید. بهرام، اینها نو آمدند. بله سینون. از کجا آمدند؟ از بالا فرستادند. نخواد. خب مرا خوب گوش کنید. در بینمان برای نفرانی که آیلهشان را پزمان می شوند و زمین، دین و پرچمشان را دوست می دارند جای نیست. دانسته مانید. تو در آیلهتان از همه زیاد که را دوست می داری؟ مادرم را. تو پدرم را. تو مادرم را. تو اپام را. اپاد را. من هیچ کس را دوست نمی دارم. آفرین. که ما روی سینون با او استفاده بردن سلاح را یاده. کنی بیا. زود راگا. برای جنگاور خوب شدن نباید یگان کسی عزیز داشته باشد. دوست داشتن این ضعیفی است. نسبت عائله‌تان هم نباید آن مهر داشته باشد. نسبت مقدسات هم این چنین. مرا فهمیدید؟ شما اکنون همه آن چیزی که عزیز می داشتید فراموش کنید. پدر و مادر، زن و فرزندتان را هم فراموش کنید. فهمیدید؟ بهرام، به اینها چطور فراموش کردن را یاده. چطور یادیم سینون؟ قبلا همه چیز را از من انتظار نشو. گفته های مرا تکرار کنم. به اینها آموزان چطور زن و فرزند، پدر و مادر را فراموش کردن را آموزان. آنها اکنون جنگاورند. تو مرا فهمیدی؟ روید آموزید. روید. با من بیا. تو برای چی می آیی؟ همین جایی است. مایل سینون. رفتم که چه؟ چرا با من داد میزند؟ کنی گذار. گبزن، چرا پول تشکیلات را دزدیدی؟ بعد از بیدی باز تو سر کردی. تو با کی خدمت میکنی؟ گبزن با کی؟ من پول رو ندزدیدم، بلکه افتونیدم سینون. را نگوی. مشتری از پست فرستاده بودم. تو را تعقیب کرد. همش را دیده است. به من نقل کرد. تو پول را دزدیدی. مادرت آمده تو را نجات داد. به خاطر خواهرم کردم سینون. برای بدریه کردم. برای او را نجات دادم. پدرم خواهرم رو به یک مردی پیری به شوهر دادن میخواهد. پول رو به پدرم دادم تو بدریه نجات یابد. که چه؟ در اینجا آیله گفتنی چیز وجود ندارد. مادرت را دشنام میدی. کنی زودتر. من مادرم را دشنام دادن نمیتوانم. میتوانی ابله. میکنی گفتم میکنی. فهما آیلهتان را دشنام کرده بودی.
در پیش چشمانم آیلتان را دشنام کرده بودی. تو را با آنها دیگر چیزی نمیپیوندد. در اینجا مادر، پدر، خواهر گفتنی چیز نیست. در اینجا تنها جنگ است و سلاح. فهمیدی کچا؟ فهمیدم سینان. اکنون با مسئله پول برمیگردیم کچا. این کار را نباید کسی فهمد، وگرنه تو را پوز میکنند. باری دوم نمیبخشم، در خاطر دار. از این پس به اجازتی من با ششگاه را ترک نمی کنی. مرا فهمیدی؟ فهمیدی؟ فهمیدم سینان. مرا گوش کن. کاری کرده ای که چرا با کسی نمیگویی. دیلا دخترم. خواهی زیاد شما را آزاد کردند؟ بله آزاد کردند. خدا را شکر خواهی زیاد. مرحمت گذارید. آقای دکتر نیستن؟ نه. با انگشتتان چی شد خواهی زیاد؟ آدمان تشکیلات مرا عذاب دادند. در حبس خانه؟ بله. بابا ابراهیم آمدم دیلا؟ نه، از بابایم حالم خبری نیست. چقدر وقت گذشت؟ معلوم که با اون کس چه واقعی روی داده است. خدا نگه دارد دیلا. این طور نگوی. خبری بد زود میرسد. اگر یگان چیز میشد میشونیدیم دخترم. دخترها گفتن که خالای زیلال آمده است، اما باور نکردم. جان دارید خالای زیلال؟ خدا را شکر خوبم. دیلا به شما نگفت که در نبودنتون در دهه چه واقع روی داد؟ چی شد؟ خالای زیلال اگر واقعه ها رو فهمید. بخیر است دیلا؟ یکمش دکتر و معلم خانه دار شدند. خانه دار شدند؟ بله خالای زیلال. اینش هیچ چیز. در وقت توی سلاداران آمده زینب رو بردن. تو چه ها میگویی قزبان؟ اینش هم هیچ چیز خالای زیلال. خدا رحمت کنه. دامادتون مرد. قزبان. دیدی چی کار کرد قزبان؟ چی؟ های دختر تو چی ها میگویی؟ کی مرد؟ قزبان بس کن. چرا تو پینهان نکنید؟ چی دروغ میگویم؟ مگر اپای خدی چرا با فرهاد خاندار کردنشون هم دروغ؟ چی؟ تو چی ها میگویی قزبان؟ خدیجه با کجا می روید خالای زیلال؟ خدیجه را به دست آنها نمیدهم. دختری من به صاحب نیست. لفته داملا را بیار دورسون. باید زودتر نکاح کنیم. خوب شده است نکه. زود باش. پدر چی میخواهی؟ من با ینگم خونه دار شدن نمیخواهم. بدریه رو چی میخواهم. میخواهی؟ بدریه را میخواهی؟ به من گوش کن فرهاد. موسی برای دخترش پول زیاد میخواهد. ما پول را داده نمیتوانیم. تو این را میفهمی؟ دکتر هم رفته گپ زد. چی شد؟ دستی خالی برگشت. شما مرا دشمن میحسابید، اما من خوبی شما را میخواهم. مرا فهمیدی فرهاد؟ انا خدیجه او دیگر برایت ینگه و اپا نیست. خانه دار شو و هم در بین راه نماند. من با ینگم خانه دار نمیشوم. من بدریه رو دوست میدارم. احمق، مرا دیوانه میکنی. من در میگویم تو دیوان میگویی. پدر آخر من بس کن، دیگر چیزی شنیدن نمیخواهم. ایستید بس است. روی شما را فهمید. تو به درون رو روی داد نزنید. باز با خودش یکون کار نکند. بعد از عزیز من تو غم ایران ندارم. دانسته مانید. نترسید مادر. من خودکشی نمیکنم. گفته آقای دکتر رو بجا میارم. تا آخر مبارزه میبرم. به این نگر. به کلام ها زید برآمدن را دختر بده آموزان. ها؟ زید نمیبرایم پدر. حق خودم رو میخواهم. احمق. ایسا خلیل آقا جنابی سبا آمدن. خوش آمدید جناب. خوش باشید. با تو گپ دارم. مرحمت کنید. مرحمت. بدرون دارید. یک پیاله چای می نوشید. لازم نیست.
شنیدم که عروست را برگرداندی؟ با شرافت شما. من گفتم را اجرا کردم. اکنون نوبت توست خلیل. در آن طرف سرحد اصلی تشکیلات را آوردم. باید آنها را گیریم خلیل. این کار را با فرهاد سپاریدم. رفته اصلی را بیارد. خوش. چه میگویی خلیل؟ میدانی جناب، این کار کمی خطرناک است. میترسم که فرهاد از او دشت برآمده نمیتواند. خودش چی گپ؟ از گپت میگردی خلیل؟ نه جناب، من از گپم نمیگردم. البته نمیگردی. بله، نمیگردی. مرا گوش کن خلیل. پسرت خرد نیست. باید به کارهای خطرناک عادت کند. فهمه؟ مرحمت سینون. تشکر بجده. کنی زودتر. من مادرم را داشتم شده نمیتونم. میتوانی ابله، میتوانی گفتم میتوانی. دخترم. پدرم در خانه هستم. نیست. بگاهی برمیگردد. به خانه درو برای خوراک بیارم. چای گرم آوردم کیچه. چای گرم آوردم. نمیخوام. از نظرم دوشا مژده. من از دستی خبرکش چیزی نمی‌نوشم. این طرف نگوی کیچه. من در اینجا از همه زیاد تو رو دوست می‌دارم، لیکن از ترس سینان همه کارهایت را با او گفتم. خوب کردی. با گناهی تو اکنون خواهرم بدبخت می‌شود. کیچه، برعکس خوب شد. سینان با گم کردنی پول باور نمیکرد و این دفعه تو رو میکشت. با من عقل یاد نده. دفع شو از نظرم. آقای خلیل زلیخا. صدای مادرم. مادر جانم. زلیخا. مادر جان به فکرم اینجا کسی نیست. آقای خلیل. خوش آمدید خانم زلال. خوش باشید آقای خلیل. خوش آمدید. بذارید مرحمت. تشکر. خوش آمدید خانم زلال. چه حال دارید؟ خوب هستید؟ شکر خوبم. همدردیم را قبول کنید. کاری آن به انصاف ها تنها خانه ویران کنی است و بس. مرحمت گذارید. خدیجه در کجاست آقای خلیل؟ برای بردن او آمدم. تو چه ها میگویی ای زن؟ خدیجه خوب است. عزیز مرد، اما او حالا هم عروسی ماست. بایش کجا نمی رود؟ مادر جان التماس. مادر جان من در اینجایم. منو فرمود مادر جان. کانیست. من در اینجایم مادر جان. مادر مرا خلاص کنید. عزیز مرد. خدیجه بیوه ماند آقای خلیل. من او را به خانه میبرم. بایش کجا نمی رود سیلا. خودت را بیهوده عذاب نده. گویا از عرف و عادتمان بیخبر باشی. به خانه برگرد. سر ما را گرم نکن.
خدیجه دختری من است آقای خلی. شما حق او را از من گرفتن ندارید. من هم به مثل شما عرف و عادت من را میدانم. شما حق ندارید که به رازیگیش او را با فرهاد خانه‌دار کنید. شما خودتان را کی میحسابید؟ من دخترم را به شما نمیدهم. ای صبر کن. یک طرفی زلیخا تو کاردان نشو. بگذار از خانه‌ام برآمده رود. این چیکاری کرده اتون آقای خلیل؟ و من خدیجه را دهید و من میروم. حیات فرهاد را هم نسوزانید. بله پدر، خالای زیلا راست میگویم. دمت را گرفت نه. شاید مادر جان من در اینجا التجا میکنم. درست برو دا. مادر جان خدیجه را فراموش کن. دیگر پاید را به اینجا نگذار. فهمیدی؟ من زنی تنهایم. شوهر ندارم که پشتیبانم شود. دخترانم را از دستم گرفتم. دیلاج ندارم. فرهاد مردی خونه اما مادرت در چه حال است نمیدونی. خدا شفا دهد. خیزید. تشکر. کاش با خالای زیلال مانعم میشدی. با اون ده نمیرفتم. خواستم صدیراهشان شوم اما گوش نکردند. با سرش چی بلاهایی که ناامد. بعد از دست دادن برفین باز مشکلی های اپای خدیجه به سرش بار شد. زنی بیچاره در حالت وزنین است. نمیدونم چی طور کمک کنم. احوال خالای زیلال شما رو خیلی ناراحت میکند. در دهه کسی به مثل شما به اون کس کمک نکردند. حال آنکه خالای زیلال شما رو خیلی رنجوندند. بله. برای من رو از دهه پیش کردن کاری از دستش اومده رو کرد. برای بین من و زینب جدای انداختن هم کوشش کرد. باید با اون نفرت می‌داشتم، اما نسبت خالای زیلال در دلم یک گرمی حس میکنم. مرحمت. خط کشان می آید سینام. کنی این چیزها را جمع کنید زاتر. بخیر از برگوت؟ از جناب سبا خبر آوردم. کنی چی خبر؟ از اون طرف سرحد سلاح می آورند. جناب می خواهند که آنها را قبول کنید. سلاح را به کجا می آورند؟ سلاح ها را به خرابازارهای دهه ورگنز می آورند. خیلی خوب. من زود به ده آدم فرستاده سلاح را می گیرم. تو گذر. کمی استراحت کرده شکمت را سیر کن. تشکر. کنی با برگود یکان چیز بیارد شکمش را سیر کنید. مجده بیا. لبای سینان. 3 نفر را آماده کن. بعد هی ورگینیس به نزد جناب سبا تو می روی. خوب شده سینان. پدر من رو با خود نمیبرید. آخر باید من میرفتم. از خدیجه چشم نکنید. باز یکم بیعقلی نکند. پدر چرا من رو با خود نمیبرید؟ مجده کچه؟ تو در اینجا چیکار میکنی؟ با تو گپی مهمی دارم. تنها گپ میزدیم. شما رفتن گیره. من شد از مجده. با دهی من میروی. میدونم. بله.
از آنجا چیزی میاریم. خواهرم مرا انتظار است. با امید است که او را خلاص میکنم. مژده. سینان برآمدن تو رو من کرد که چه؟ التماس بدریه رو خلاص کن. خواهرم را به دوست داشتهاش رسان. برای گریختنشان کمک کن. تو دیوانه شدی که چه؟ من نمیتوانم. گوش کن مژده. خواهرم را به آن مرد پیر میدهم. بدریه طاقت کرده نمیتواند. قصد جانش میکنم. کمکش کن. بدریه رو با دوست داشتهاش گریزان. صاحب خانه و فرزند شوند. مایلش که چه؟ من به خواهرت بدریه کمک میکنم. تشکر. این را گیر. همش را در اینجا نوشتم. بدریه و فرهاد را زودتر میابی. تو خواطر نشد. مایلش برای کار. خواهرم رو نجات ده. التجا میکنم. بدریه؟ لبای مادر جان. کجا می روی؟ مگر نمی بینید به سر چشمه برای آب می روم. زودتر بیا، دیر نکن. چرا دیر کردی بدریه؟ نپرس. مادرم قریب می فهمیدند. چی شد؟ یکون چیز گفتن؟ نه هیچ چیز نگفتند. فرهاد احوالمون چی می شود؟ بدریه پدرم از فکرشون نمیگردند. من رو باینگم خاندار کردن میخوامند. چیکار کردنم رو نمیدونم. از یک طرف پدرم، از طرف دیگر تو. حیران موندم. خدا شاید خیلی چه ینگم است. از این پس هم چونین میماند. تو رو چقدر دوست داشتنم. خدا نقص میدون. من فکر میکنم که به مرادمون میرسیم. زیق نشو. البته یگان علاجش رو میابیم. من روم اکنون. مادرم مرا انتظارند. بدریه یک دقیقه. این نظام توست. تشکر. اون طرفش خطرناک است اکا. راست میگویی. من از پیش میرم، تو از پسی من بیا. این طور نمیشود اکا. اسب را دار. چرا فرهاد را همراهتان نگرفتی؟ چرا نگرفتم؟ پسرم را دیده و دانسته به مرگ روان کنم. درست میگویید، مهری پدری است. فرهاد پسر یگانه من است. نسل ما را او دوام میدهد. نمیخواهم با او یکان واقع روی دهد. بله اکا، راست میگویید. درسون، مرا خوب گوش کن. گپ زنید اکا. اگر با من یگان چیز شود، فرهاد و خدیجه را تو خانه دار میکنی. فرهاد به تو امانت. اکا شما چی ها میگویید؟ از دهانتان شمال برد گویا با مرگ میرفته باشید. پنهان شوید. بیایید صبح را فردا بفریزه اکا. اما کدوم فرودم پدر. زخمش آواز میدست.
دکتر لازم. توجه، دوست داشترین فیلم هنری شما بهوده خارم میکنی؟ قسمهای جنبستی خود را پیشنهاد میکند. TM سای و استودیوی ساربان تقدیم میکند صحنه های حیرت آور، حادثه های غیر چشم داشت، اسرار محبت، آینه زندگی. این زنکی پدرمادر تا چند پیر میشته همه آواز بلند میشیده. باید تو مرا گل کنی و در طوری سرت بگردونی. این همه در قسمهای 7 و 8 بهوده خارم میکنی. امروز ما روح او را شاد کرده باشیم، فردا دیگران روح ما را شاد خواهند کرد. آسیا بلاوت است. بیاید باری دیگر به صنعتی اصلی سینما قایل میشویم. سر و پای خود را قبول فرما دختر جان. بهوده خارم میکنی آنچه که مردم میخواهند. فستیوال آزمون غنچه‌های استقلال جنبست کردید. غالب آزمون رو دانستن میخواهید؟ کیستند غنچه‌هایی که با هنر والایشان همه رو مفتون کردند؟ گل مادرت گل خواهرت شما یگانه تو را دیدم در خانه. دیده غنچه‌های استقلال را از استودیوی سیما دسترس می‌کنید. او را در حالت بیهوشی یافتم. یگان جایش نشکسته باشد گفته؟ نفس دکه شد. انا در اینجا. خدای زلال. پسرم برات. این منم خدای زلال طاهر. تو برات هستی، پسری من هستی. به شما را برات میگوید آقای دکتر. او حالا با خود آمده است. کمک کنید اکا یشر با نقطه طبی میبریم. چی کار میکنی فرهاد؟ بغیر از خونه دار شدن با خطیچه دیگر چاره نداری؟ یک کار کرده بدریه رو میگریزونم. تو دیوانه شده ای؟ موسی هر دوی تو رو میکشد. پدر فراره زور بدرون بره. زور چی شد؟ پدر زودتر آهسته من مرم. چی شد؟ چی شد؟ احتیاط کنید پدرون. بادی خط باشید. کدی زود رفته دکتر رو بیاره. چی شد؟ با که شرگویی که احوال خدای زلال خوب است در بیرون انتظار نشود. به من چی شد؟ خدا شفا دهد. پسرم شکر که تو رو میبینم. خدای زلال اکایش شما رو در کوه بیهوش یافت. ما رو خبر کرد شما رو به اینجا آوردیم. خسته شدید، فشار خونتون پست شده است. باید کمی استراحت کنید. وقتی خطیچه در چنین حال است من چی طور استراحت کنم؟ ایستید خدای زلال. رخیه های بسری اپای خطیچه آمده را میدونم. اپای خطیچه گو ریخته به اینجا آمده بودند. او رو پنهان کردیم. همون سیلوه دوران زینب رو بردند. تو و معلم خاندار شدید؟ بله خدای زلال. اما حضور زینب در دست سیلوه دوران است. شاید خسور خدیجه با تشکیلات همکاری داشته باشد. برای وازی جانی زینب خدیجه رو طلب کردند. نویلاج راضی شدم. زینب رو نکشند گفته اپای خدیجه رفت. باید استراحت کنید خدای زلال. برفینم را نجات داده نتوانستم. خدیجه ام را هم از دست دادم. من چطور استراحت کنم؟ همش خوب می شود. فرزندانم را از دست دادم. در اصل یک راه نجات اپای خدیجه هست. فرهاد دوست داشته دارد. برای بو خونه دار شدن پول لازم است. خلیل این پول را از کجا می یابد؟ اپای خدیجه به من هم گفته بودن اگر پول رو یابند فرهاد به دوست داشترش می رسد. اپای خدیجه باشند نجات می یابند. اگر آن پول را نیابیم
خطیجه را نجات داده نمیتوانیم. برای نجات دادن دختر زلال ما باید پول دهیم؟ دکتر تو ما را کی گمان کردی؟ خدیجه حیات زینب رو نجات داد. شما باشد خدیجه رو نجات دهید، اما که رفیق. اصلا داماد راست میگوید، ما از خدیجه قرض داریم. گوش کن حامد، دختر دشمن خونی همان را باید نجات دهیم. اگر این کار را کنی تو را هرگز نمیبخشم. داماد مرا به این کار همراه نکن، نمیتوانم، بعد اکرم میرنجد. بیشاگی ها به من کمک نمی کنند پسرم. خودت را بیهوده عذاب نده. اما که حمید کمک میکردند، اما آقای رافع زید برآمد، میدانم. بله خالای زلال زید برآمد، نخواست. با اپای خدیجه چه خیلی کمک میکنیم؟ بغیر از فروختن خانه هم دیگر علاج ندارم. خانه‌تون رو میفروشید؟ برای نجات دادن خدیجه دیگر علاج دارم. آقای دکتر! کسی جیغ میزنه. آقای دکتر! چی واقعا؟ آقای دکتر، اما که خیلی تیر خوردن. آرام شو، حاضر میرویم. شاید جراحی کردن لازم شود. دیلو جزودانی کلان رو بیار. اما کت رو کی پراند؟ در سرحد تیر پرانی شد. خالای زلال شما راه نگردید، استراحت کردم رو انتظار شوید. بیا رفتیم. خلیل رو پراندند دیلو؟ بله خالا جان، پراندند. با کجا میروید؟ دکتر به نزد خلیل میرود دیلو. من هم از پسش میروم. شاید با این بهونه خدیجه را میبینم. با چنین احوال به هیچ کجا نمیروید. قنی دروید. پیش رو هم را نگیر دیلو. مورم هم میروم. استید خالای زلال. شما در همینجا ایستید. خبری نوه گرفتم. در سرحد تیرپرانی شده است. سلاح‌ها را گرفتن نتوانستیم. ما چیکار کنیم جناب صبا؟ شنیدین زال شوید؟ در اونجا احوالات خوب است؟ من خوبم جناب صبا، تشکر. اگر چیزی تو رو ناراحت کند ما را خبردار کن. خوب شده است جناب. با اجازت شما کمی استراحت میکنم جناب. خوب راه استراحت کن. عباد. نه جناب. با من بیا. تا آوردن سلاح‌ها من استراحت میکنم. من نوبتدار میستم. خب مرا ناراحت نکنید، فهمم؟ خوب شده است. باید تیر رو گیرم. زود آبی گرم و دکای تازه بیارید. ینگه زود رفته بیارید. حاضر آقای دکتر. پدرم صحت میشوند آقای دکتر. صحت میشوند، زیخ نشو. مرحمت آقای دکتر. این زن از کجا پیدا شد؟ چرا آمدی ها؟ چرا آمدی؟ نگفته بودم که دیگر به اینجا نبیا. دخترم را دیدم میخوام. در غمی جارو قصاب در غمی چربو. هیچ گپ نه، اجازه دهید دخترش رو ببیند. این مسئله اویلوی است دکتر. تو به این دخالت نکن. این حالا هم ایستاده است. کلی در شب از اینجا. دست کن درسون. بسیار داد نزن.
منزل دخترش رو ببیند. آخر مادر است. تو کردانش هم فهمیدی؟ از پس کار چپ. امک مادرم راست میگویند. عیب است، این خیلی نکنید. بیا زیرو، بیا. تو رو به نزد دخترت میبرم. بیا. مادر جان، مادر جان، مادر جان. شما از حبس خانه رها یافتید، اما من در حبس خانه هم مادر جان. تو هم رها می‌یابی، دخترم رها می‌یابی. مشکل است، خیلی مشکل. خدیجه، فرهاد یک دوست داشته است. اگر او رو با اون دختر خانه‌دار کنیم تو هم رها می‌یابی دخترم. برای فرهاد هم خیلی خوب می‌شود. با اون دختر عاشق شده است، اما اگر پول ندهیم موسی اگر به ما دخترش را می‌دهد پول را می‌یابیم دخترم. این دختری کیست؟ از کدام اولاد است؟ بدریه، دختری موسی. بدریه دختری احیا خودش از دهه شماست. بعدی با سلاداران همراه شدن این دختری کلانیش به اینجا کشیده آمدن. خودت میدونی؟ بله میدونم. دختری کلانیش کیچه بود. در کودکی همون من و اهدیه مثل اپای و خواهر بودیم. اهدیه؟ باز از کجا پیدا شد؟ اهدیه؟ اهدیه خواهرم در خانه هستی؟ خواهرم این من زلال. خدایا اپای زلال، ببخشید نشناختم. خوش آمدید. تشکر، خوش باشی. اپای زلال خوب هستید؟ بیایید به درون درآیید، کمی صحبت شوهر میکنیم. در خانه است. با تو گپ دارم اهدیه. نه در خانه نیست. بیایید درآیید اپا جان، درآیید. خوش اومدید خاله جان. بدریه، صدری در درون است. خوراکش را ده، بعد به ما چای دم کن. خوب شده است مادر جان. این دخترت بدریه بود. خدا را شکر کلان شده است. همین طور وقت زود میگذرد. صدری حالا هم صحت نشده است. نه همان احوال. بیا اهدیه، شین کمی گپ میزنیم. بدریه و برادری شوهر خدیجه فرهاد همدیگر را دوست می‌دارند. آنها را ناامید نکنید. مانید خانه‌دار شوند. دختری من هم نجات می‌یابد. موسی از اگرویش نمیماند زلال. پولی کلام میخواهد. این طور باشد خانه‌ام را فروخته پولی خودش را می‌دهم. میترسم که دیر میشود. یک هفته پس بدریه عروس میشود. اگر دردی موسی پول باشد من پول یافته میدهم. بدریه را میگیرم. با موسی عیناً همین خیلی رسان میلش.
خیر نظم. خوش آمدید اپا جون. باز بیایید اپا جون. کنی صدری دهانت رو کشو. من رو عذاب نده، کارهایم زیاده. بس اپا دیگر نمیخورم. ایلان به حضور میشود. ایبیامو دروغ نگو. هر دفعه یک گپ رو میگویی. کنی دهانت رو کشو دادرکم. آفرین. اپا دود نزن بدریا. مرا اپا فرستاد. اپا هم گفتی؟ بله. اپا هم در کجاست؟ او اومده نتوانست. مرا فرستاد. تو کیستی؟ من مجده. زود تیار شو. تو رو با فرهاد میگریزانم. میگریزانی؟ بله. نمیخوایی؟ میخواهم. این خیلی باشد خیز شتاب کن. بدریا زود پینها شو. مادرم میآیم. بدریا صدری خوراکش رو خورد؟ ها خورد. تو با این طبق چی کار کردی؟ نخست از دستم افتید. میروید آقای دکتر؟ میروم، اما باز برای معاینه کردن میآیم. خدا از شما راضی باشد. هم من و هم پدرم رو نجات دادید. سیخ نشو، همش خوب میشود فرهاد. تو حالا باید خودت رو به قوت گیری. آکم کی به خود میآیند آقای دکتر؟ برای به خود اومدنش وقت لازم است. زودتر شفا یابند و نکاح فرهاد را گذرانیم. مگر از این نکاح دست کشیده نمی شود. دکتر اکرم را نجات دادی تشکر، اما اگر به دیگر کارها دخالت کردن خواهی دیگر به این خانه پاید را نمان. همه‌تان دانسته مانید خواهشی آخرین اکرم همین است. فهما؟ اما چرا یک روی میکنید؟ من باینگم خانه‌دار شدن نمیخواهم. به همسر اکرم بود. تو یگان ذره شرم و حیا نداری. پدرت در این 30 سال به تو ضرر نرسد گفته به سرحد رفت، جانش را فدا کرد، اما فکر و یاد تو در بدریه است. تو چه خیل فرزند هستی؟ حیفی تو. برو مادرم رفتند. شتاب کن، باید زودتر از اینجا رویم. مایلش میرویم. اپا زود بیا. مادر در خونه چی تفر از اینجا میبریم؟ تو خاطر نشو، با من بیا. بسیجا تو کن ریختن میخوای؟ نرسید بابا. من دوستی که چه؟ یکی از سلاح بدستان؟ به خانه من سلاح بدست نمیاد راید. تو رو میکنم. تو چی کار میکنی موسا؟ ایزن چشمت کجا بود؟ دخترت میگریزد تو باشی خبر نداری و باز با دوستی که چه؟ با این سلاح بدست. آروم شو آخه تو از خر چی کار کردنت را نمیدانی. قاتل میشوی. اگر او را کشم کسی از منی صحبش را نگرد. این برفین است. برفین است. دختری زلول. من و مادرش مثل اپای و خواهر بودیم. من رو از خوردیش میشناسم. از برای خدا بس کن موسا. اینطور باشد نمیکشم، بلکه به سربازان میسپارم. باید زود خونم را فروشم رئیس. برای چی؟ چرا خونتون رو میفروشد خلای زیلول؟ پول لازم قیزبان. پول برای چی لازم است؟ قیزبان میمانی با این زن گپ زنم. گپ زنید پدر، چی نموندم؟ گوش کن زیلال، میدانی که ده همون فقیر است. در مدتی کوتاه کسی پولی گفتت را یافته نمیتواند. این پول تنها در دست بیشوقی هاست، اما آنها از تو نمیخرند. من یک دو تنگه جمع کردگی دارم، لیکن تنها به خاطر به تو کمک کردن میخرم. براستی؟ میخرم اما پولی من خیلی کم است. چقدر است؟ همگی نصف پولی که تو میخواهی. انصاف کنید رئیس. با خدا دیگر پول ندارم. خیر چه علاج می شود؟
من به نقطه تیبی میروم. شما پول را به سند خرید و فروش به آنجا بیارید. مایلش خانم زلال، حاضر میارم. قزبان بخیر از قزبان چی گپ؟ کاری خرید و فروش مکروفه. خلای زیلال خونه‌شون رو فروختن. پدرم باش از خریدن. نه بخیر است آقای رافع؟ یعنی از زلال خانه خریدی؟ دلم سوخت خریدم. ما در انتخابات تو را دستگیری کردیم. تو باشی با دشمن خونی بیشاگی ها خرید و فروش میکنی. ما هم از این پس همین طور مناسبت میکنیم. تو دیگر در بری ما نیستی. آقای رافع سروسی ما نشوید. زود به خشم نمایید. کمی صبر کنید. خونم هم از دستم رفت. اکنون چیکار میکنید خالای زلال؟ شاید همراه خدیجه یگان سرپناهی مییابیم. این فعل نگوید. شما با کلبچه من گذارید. من اینجا میمونم. تشکر پسرم. شما ناراحت نشوید آقای طاهر. من خالای زلال را تنها نمیگذارم. خالای زلال گیره نکنید. آروم شوید. همش خوب میشود. کاری شده شد. بلاهای نمانده است که به سری من نآمده باشد. دخترانم حیف شدن. اول پای خدیجه رو رها میکنیم. بعد برفین رو برمیگردانیم. انشالله فرزندانتون یک روز در براتون میشوند. انشالله پسرم. هر سیشان باز به نسم برمیگردند. فرزندی سیومتون کیست؟ جنابی سبا تو را جک میزنم. مجده در را کشو. مجده خدا زدن نمی کشویان. با او چی شده باشد؟ باز نمورده باشد. مجده شما در اینجا چیکار میکنید؟ جناب مجده صدایش رو نمیبرورند. شاید با او چیز شده است. چرا ایستادید؟ در را شکنید آخر. مجده نیست جناب. این دختر به کجا رفته است؟ یا اینکه گریخته است؟ پدرت تو را فرستاد قزبان؟ بله. حجت های خانه کجاست؟ پول؟ پدرم از فکرشون گشتند خدا. چی؟ از فکرش گشت؟ بله. خونه‌تون رو نمیخریم. دخترم از دست رفت. خدیجه هم رفت. خلای زیلال خودتون رو به دست گیرید. بیمار میشوید آخر. در ده دیگر کسی خونم رو خریده نمیتواند. یگان راه دیگری رها کردن یک خدیجه رو میابیم. تنها یک راه است. آنها خدیجه را گریزاندن. اما چی دور خدیجه را از اون خونه میبرورم؟ من برای با او خونه در اومدنتون کمک میکنم خلای زیلال. در حقیقت کمکم میکنی؟ البته کمک میکنم. من با اونجا برای معاینه عمک خلیل میروم. این دور باشه. زودتر رویم. بیا خدیجه را از اونها میگیریم. حاضر جزدانم رو گیرم. هی تو باز ما را گوش کردی. یک باشد کار بود. با قزبان به او خبر رسوندم که خانهش را نمیخرم. من همیشه در بری شاگیا هستم. احمق. برای تو شده خانه بی پول رو از دست دادم. پدر گفتم. ایها
اگر میدیدید که چطور زیغ شد، اما باز هم از خطیچه دست نمیکشد. با دکتر یک جا شده انشالله دخترش رو میگریزاند. دلم سوخت. خطیچه رو چطور میگریزاند است؟ یعنی خطیچه رو میگریزاند نه؟ با دقت باشید. دکتر با زلال نقشه‌شون رو کشیدند. این دکتر با دهه کهنه عادت‌های نو آوردنی است. نمیدانم جاسوس است کی است. ما را از عرف و عادتمان دور کردن میخواهد. خدایا باید با دقت باشیم. کسی خطیچه را گریزانده نمیتواند. صدیق کنی ببیرو برو. نباید پدر. صدیق تو رفته دامولو رو خبر کن. گوی که نکاح کردن لازم. مایلش پدر. تو باشی جعفر. سلاح را گرفته در نزدی در خطیچه را پاسمانی میکنی. خوب شده است پدر. تشکر رئیس. سلامت باش. یه وقتی شما را برابر میکنیم همینطور نه؟ برابر میکنیم. تا باز دیدم. تشکر رئیس. تویتون مبارک شود. آماده شو. حاضر تو را نکاح میکنیم. به خانه درو. تو را با خطیچه نکاح میکنم. ولی رو نمیبرایی. من رو در کجا انتظار شدنتون رو فراموش نکنید. فراموش نمیکنم. روید خدا مدد کند خاله زلال. با تو هم خدا مدد کند. برای معاینه آقای خلیل اومدم. گذر. بابا که مرا سوزاندی. سینان چی گپ شد؟ سینان مشتاق ریخت. تو چه ها میگوی ابله؟ سلاح ها در کجا؟ سلاح ها را کم دیر میارن گفتم. در خانه جناب سبا انتظار بودیم. مشتا برای استراحت به خانه در آمد. ابله این دختر مرا دیوانه میکند. که چه این احمق با کدام گود در آمده است. کنی راه گرد بده همه رویم. رفتیم زودتر رفتیم. راه گردید. آقای دکتر مرحمت خوراک تیار است. با اشتهای توم من بدتر میخورم. آقای دکتر رو به خوراک دعوت کردید؟ دعوت کردم اما دیرتر میخورده است. زود باشید حاضر دامولو میآید. از نعمت روی نمیگردانند. خوراک را خور. خاله زلال همه‌شون خوراک خورده ایستادند. میلش زود رفتن دخترم را میگیرم. در اینجا چی میکابی دختر؟ برای آب نوشیدن بر اومدم. برای چی خوراک نخوردی؟ معاینه آقای خلیل رو تمام کنم بعد میخورم. بیایید خاله زلال.
خدیجه دخترم خدیجه برای بردنی تو آمدم. کنی خیز دخترم، بیا. مادر جون از سریزه برآمدن نمیتونیم، پنجره دارم. این طور باشد از در میبرای. دومولو آمد. برای نکاح کردن اومد است. بیایید زودتر پنهان شوید مادر جان. چیکار میکنیم خدیجه؟ بیایید مادر جان، به جوان درایید. بیایید درایید. خوش آمدم. من دامولو هم آمدم. تشکر. آقای خلیل نیستن مگر؟ آکم کمی نوتاب شدن. خدا شفای کامل دهد. تشکر. گذارید هر چی زودتر نگاه رو گذرانیم. پسرم ینگه خدیجه رو جیغ زن. مایلش. خدا جوان دخترانم را یک بار از دست دادم. این دختر با کجا رفته باشد؟ این کار کرده این مژده را بینید. اصلا شما او رو بهتر میدونید، اما من باوری ندارم که گریخته باشد. شاید به سرش یگان بلای اومده باشد. آخر تیریزا را شده برآمده است. اجازه دهید ده را کابیم جناب. زود به خشم نبیا سینا. اگر مردم فهمند که شخصی از تشکیلات گریخته است برای ما خوب نمی شود. گریخته می شده از گفته گریختن می گیرند. خودت هم می دانی از دور و نزدیک فرزندانشون در دست ما است. از این پس همه‌شون به این کار دست می زنند. عباد آیسته پرسجو می کند مایلش. عباد لابد جناب. عباد این دختر را نغزکک جستجو کن. اطاعت جناب. زودتر. اگر یابم پست میکنم. پروا نکن، آرامی یابیم. در درون خوراک آماده کردند. بیایید رفتیم. کچا لبای سینو تو با کجا میروی؟ وای با جستجوی مژده میروم. گوش کن کچا، از پیش چشمم دور نرو. کنی به درون درو زودتر. در کجای مژده؟ أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. صدق الله العظيم. الفاتحة. پسری خلیل و زلیخا فرهاد، دختری سلیمان و زلال خدیجه را به همسری قبول میکنید؟ جوانان خانه‌دار شدن نمیخواهند. آنها را نکاح نکنید دومولو. گوش کنید، هر دوی آنها راضی نیستند. دومولو یک دقیقه اجازت میدهید؟ مرحمت. دکتر کنی با من بیا. دکتر تو چی از جان اسیر شده ای؟ تو خانه‌دار کردن آنها هر دویشان را کشید بهتر است. تو را میپرانم. دورجان با دکتر دست نرسان. اکا شکر که از جایتون خستید. با دکتر تشکر گوی. از او چی میخوایی؟
برای نیکوی فرهاد و خدیجه مانع شدن خواست اکا. پسرم به من گوش کن. میدانم که به این کار راضی نیستی، لیکن برای همه امان این بهتر است. خطا میکنید آقای خلیل. مرا برید، نکاح را گذرانید. بعد از برفین اپای خدیجه رو هم از دست داد. جبر شد به خلای زلال. چی علاج فرهاد؟ اکنون مثل اپا و دادر زندگی میکنیم. دیگر چاره نداریم. تو در اینجا خواب کن، من آنجا میخوابم. خلای زینا؟ التماس فرهاد، کسی نفهمد. بیا به خونه میروم. چطور میروم مادر؟ ما رو نکاح کردن. چرا به دوست داشتهت خانه‌دار نشدی و حیاتی دخترم را سوزاندی؟ این چه خیلی جوانمردی است. مادر جون گناهی ندارد. او رو جنگ نکنید. این خیر شدنش رو هم نمیخواد. فرهاد، شما از تیرزه بروید. در اونجا چی گپ است؟ چیزی نیست سمک. چی گپ است در اونجا؟ هیچ گپ نیست سمک. خیر روید مادر جون. روید. خیر روید. باید در اینجا وام میخوردیم. همین خیلی مصلحت کرده بودیم اما کیزیکو. چرا دیر کرد؟ باز بر سرش یکم بلغان آمده باشد. کجا شدید خلای زلال؟ چه حال داره؟ احوالم خوب نیست پسرم. بیایید گذارید خلای زلال. گذاشته شید. خلای زلال گریه نکنید. من یک راهی نجات دادن اپای خدیجه رو یافتم. دیر شد نگاه کردم. هیچ کم نه. گوش کنید. فرهاد اگر با دوست داشتش گریزد اپای خدیجه نجات می‌یابد. همه چیز رو آماده کرده او رو با دختر می‌گریزاند. اگر آنها گریزند خلیل دیگر به دخترم کاردار نمی‌شود. نه دیدید راهی حلش رو یافتیم. کمی آب دهید. حاضر خواهرم، حاضر. آقای زکا مامانی جنابی سبا می آیند. زود بینوشه زودتر در آیند. آقای زکا بیایید میروید. در این وقت شب بخیر هستی بود؟ یک نفر از تشکیلات گریخته است. او را میکوبیم. جناب سبا گفتند که زکا هم بیاید. کی گریخته است؟ نامش چیست؟ گریخته است یا مرده است معلوم نیست. دختر جوان، نامش مجده. مایلش رفتیم میکوبیم. جستجوش میکنیم. چه شد خلای زلال؟ مجدهی گفتهش برفین است. نترس دخترم، برایت خوراک آوردم. با شوهرت گوی که مرا آزاد کند وگرنه تشکیلات به سرش بالا میارد. فهمیدی؟ موسی گپ رو گوش نمی کند. تو در اینجا چکار میکنی؟ گرسنه است گفته به او خوراک آوردم. من به سگان تشکیلات خوراک نمیدم. اگر بار دیگر به اینجا درایی پایهایت رو میشکنم مهدیه. توبه دیگر نمی درایم. تا آمدنی سربازان تنش را نمیکشایی. فهمیدی؟ مایلش دیگر نمیکشویم.
بدریا دیشب تو رو با ینگر نکاح کردن میدونم. مجبور کردم بدریا. من نمیخواستم. فرهاد گفزم بدریا. مرا باشد با یک مردی سو خورده میدیهم. نشد فرهاد، نصیب نبود است. گذر خواهرم عادیه. تو در اینجا چی کار میکنی؟ تو رو میجویم زلال. برفین در خانه ما است. برفینی من؟ به خدا در خانه ما است زلال. خواهرم به من عمری دوباره بخشیدی، وگرنه از غم این دختر میمردم. من هم مادر هستم، درد فرزند رو میدونم. چرا ایستاده‌ایم؟ رفته برفین را بیارید. این آسان نیست. برفی آدمی تشکیلات از گفته موسی او رو در تخانه محکم کرده است. موسی خودش کیست؟ من رفته دخترم را میارم. نیست. اگر جنجال برداری جنوبی سبا خبردار می شود. سینان هم در همین جاست. آنها نیز برفین را می جویند. اما که زیکو راست میگویند. برفین را از دست میدهیم. اکنون چی کار میکنیم؟ موسی خبردار نشده برفین را گریزاندن لازم. مرحمت پدر. با برفین هم چوی برم؟ قهرمان آروم زود بدرون درو. سلام علیکم. و علیکم السلام. مرحمت دکتر چی میخواستی؟ با شما گپی مهم دارم آقای موسی. کنیگاه چی بود اصلا گپی مهمت؟ در درون صحبت نکردیم؟ چرا؟ چرا در اینجا نه؟ خدا توبه چرا آدم باشد؟ کنی گذر زودتر آخیر. دختر جانم. دخترم این منم، مادرم. مرا نشناختی؟ مادر جان. بله من. رفتیم زودتر رفتیم. این شمایی؟ رفتیم دخترم زود رفتیم. پولی خواستهاتون رو 2 برابر زیاد میدهم. تو با من بازی میکنی دکتر؟ فرهاد خانه‌دار شد، دیگری از آن خیلی پول لازم نیست.
مادام فرهاد خانه‌دار شده باشد حجت گپ نیست. گپ زن دکتر چی در داری؟ چرا برای پسر و دختران دیگران سرگردان میشی ها؟ دخترم زود باش. خانه زیلال در آخر او را برگرداندید. چرا تو دایی مرا تعقیب میکنی؟ آقای دکتر را نشناختی دخترم؟ مرا همیشه دشمن میحسابی. کیچه خواهرت رو نجات داده نتوانستم. بفهیم به نزد من بیا. نه مادر نمیتوانم. کیچه سینان تا دهاتون هم میرود، در همه جا او را میجوید. زود باید مژده را در یگان جای بیخوف پنهان کنیم. کیچه بگذارو به خانه‌شون برگردد. در بیرون نیستید، زودتر. به خانه مکیزیکو میرویم. رفته بیایید زودتر باشید. از مژده هیچ خبری نیست سینا. فهما آماده شوید، میرویم زودتر. میرویم. برا کیچه در کجاست؟ همینجا بود قماندان. همینجا بود، حالا در کجاست؟ نمیدونم. کیچه با کجا غیب زده؟ میرویم. رفتیم. خواهرم را برای پول شده به یک مرد سال خورده میدهند. به این روزی نیستم. بدریه را گریزاند گفتم مژده رو فرستادم. اما متاسفانه پدرت ما رو دستگیر کرد. بدریه فرهاد را دوست می‌دارد. فرهاد هم بدریه را دوست می‌دارد. لیکن فرهاد را با دختری من نکاح کردند. به حال آنها رحم کس می‌آید. برای خوشبخت شدن این دو جوان تنها یک راه است. فرهاد و بدریه را از اینجا می‌گریزانیم. فرهاد از پدرم میترسد. بدریه رو نمیگریزاند. اگر او نتواند ما میگریزانیم. بعد اونها رو یک جا نموده به شهر میفرستیم. همونجا خانه دار میشوند. خیلی خوب. هیچ نباشد. خواهرم مثل من نمیشود. این طور باشد. شتاب کنیم. ما بدریه رو به اینجا میاریم. مایلش. من باشم فرهاد رو به اینجا میارم. تو با کدام رویت به اینجا آمدی دختر؟ کنی درشم؟ میروم، لیکن زخمی آقای خلیل زردار گرفته. خونش زهرآلود شده میمیرد. ایستا، شوخی کردم. رفت اکای خلیل رو خبر گیر. چه حال داری فرهاد؟ خوش اومدید آقا دکتر. خوش باشه. مرحبا. گذارید. غمگین مینمایی؟ مجبورم که با چون زندگی عادت کنم. تو برای چون زندگی مجبور نیستی. به خانه ایزی کارو بدری همونجا می آید. اگر خواهی هر دویتون رو به شهر می فرستیم همونجا خانه دار شده حیاتی خوش و خرسندانه رو سر می کنید. چخیل نیست. همه حجره ها را یک به یک از نظر گذراندید. بله قماندان. کیچه در خانه نیست سینا. دف شوید. روید. دف شوید. کیچه تو چی نقشه داری نمیدانم. بخیر است سینا. اکنون کیچه غیب زد جنابی سبا. چی خیلی غیب زده است؟ در خرابزار همراه همان بود بعد ناگهان غیب زد. گوش کن. خانه پدری کیچه همینجاست. شاید با اونجا رفته باشد. مناسبتی کیچه با پدرش خوب نیست. لیکن کی میداند
شاید آنجا باشد. با فکرم پدرم در خانه نیستند. اگر در خانه باشد من به خانه نمیروم. اهدیه زلال؟ شوهر در خانه؟ نه، به خانه درآیید. پدرم نیستند. رفتیم زودتر. کنی بگوی گریختنی برفین را شوهرت فهمید؟ البته فهمید. از جونم سیر شدم. خواهرم اهدیه مرا ببخش. هیچ گپ نه. خدا را شکر دخترت نجات یافت. اپا برای چی اومدید؟ تو رو میگریزونیم. بیا زود آماده شو. کجا میرویم؟ تو رو به نزد فرهاد میبرم. بعد از اونجا به شهر میفرستیم. زود باش، زودتر آماده شو. دادرکم، دادر جانی من. اهدیه؟ اهدیه؟ موسا؟ این زن در خانه من چیکار میکند؟ زلال در خانه همون میهمان است موسا. چه خیل میهمان اهدیه؟ تو مرا دیوانه کردن میخواهی؟ کنی دست کم از اینجا. دیگر پایت را بخونم نبدار. فهمیدی؟ اگر نه پایت را نشکنم. آوازی پدرت. طرف شو دیگر پایت را به اینجا نگذار. رفتیم زودتر. چی کار کردی؟ نخواد مهمون را پیش کنم. گپ نزن. من بعد با تو گپ میزنم. به این طرف میآیم. برای دخترها زودتر برای داخل. خدایا به من مدد رسان. یعنی تو نمرده ای؟ بزانو گفتم. بزانو روزت باز شد خانم. این دفعه از دستم نجات نمیابی. تو را میکشم. محمدن عبده و رسوله. پیراهن تقدیم. فیلم سال 2011 در مرکز پرودوسری سیما پروداکشن از ترکی به تاجیکی گردانده شد.